ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین. الله عزت داره، رسولش عزت داره، مؤمن عزت داره. علمای اسلام با عزت ترین انسان ها. چطور که ما گرفتیم 52% از کمیته دین تا وزارت حکومت همین به مذهبان گرفتگیان. این همین سویگه ها و پیشامی و چیل ما کرد حکومت تنظیم نموش کرد. این همین عقیده همین سلفی وهابیه. برای 50-60% حکومت وهابی شید در اونش جاب کرد. یک آدم چشم باشه قانون کنه و مسئله در 70-80 ببره و یک بزی سویگه ها حق نکنه. این چی مذهب دینه؟ تو باز در روز قیامت، من خب والا برشان میگم و صدای من خود میشنوه، تو باز در روز قیامت در مقابل رسول الله صلی الله علیه و سلم داد میشی و میگی که یا رسول الله من در مسند تو شیشته بودم. رسول الله میگه تو در مسند گدایگرا شیشته بودی، نام مرا بد. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین. الله عزت داره، رسولش عزت داره، مؤمن عزت داره. علمای اسلام با عزت ترین انسان ها. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. مفسرین میگن که اولی الامر علما هستند. در پولین نام الله و نام رسولش نام تو عالم است. در مسند رسول الله ششتی. رسول الله صدقه را نمیخورد. در دار نوازش یک خرما را حضرت حسن گرفت در دان خود انداخت. رسول الله کلک خود در دانش داخل کرد و گفت که کخن یا صدقه نمیشه. در نوازی خود اجازه داد. تو چطور کنی؟ خیر سال بخو، حالا شکم تصویر کن، عالم اسلام هم باب بساز، حال پیسه یتیم، پیسه فقیر، پیسه که باید دار ایتام جو شد، ایره در شوجمگی و چلو اسقاط و خیرات مشروعیت بده و یتیم در روی سرک افتاده و اون انگلیس میآید نصرانی میسازد. والله در روز قیامت جواب بود. والله در روز قیامت جواب بود.